یک شب میهمان داشتیم. ناگهان متوجه شدم عمویم دارد با صدای بلند به میهمانان ما میگوید نظر آقای مهندس ما هم این است. این را به این دلیل تعریف کردم که بگویم من اولین فردی بودم که در فامیل پدری و مادری به دانشگاه رفتم. اینقدر این مسئله برایشان مهم بود که بابتش فخر می‌فروختند. خلاصه وارد دانشگاه شدم. هر هفته نیز 8 تومان خرجی می‌گرفتم. با کمال جدیت 1 سال اول را به پایان رساندم. این بخشی از خاطرات مهندس رحمان گلزار شبستری، سازنده اکباتان، یکی از بزرگان ساخت و ساز در تاریخ تهران بزرگ است که این ویدیو گروه ملک‌شناسی زندگینامه و خدمات وی را بررسی می‌کند. رحمان گلزار سال 1308 در شهر تاشکند جمهوری ازبکستان متولد شد، اما پس از اعلام رسمی دولت شوروی به ایران بازگشت و در شناسنامه محل تولد وی را مشهد قید کردند. در 12 سالگی کلاس ششم ابتدایی را تازه تمام کرده بود که پدرش بر اثر بیماری تیفوس فوت کرد و عموهایش تکفل او را عهده‌دار شدند. پس از آن به دارالفنون رفت و پس از فارغ التحصیلی به دلیل علاقه به معماری در آزمون ورودی پردیس هنرهای زیبا که نقاشی بود شرکت کرد و قبول شد. مهندس گلزار در خاطراتش میگوید ساختمانی در خیابان آبان ساخته بودم که آن را به مبلغ 1,000,000 تومان قیمت گذاری کردم. برای این ملک خریداری پیدا شد با 800,000 تومان نقدینگی و 200,000 تومان باقی مانده را با زمینی به مساحت 100,000 متر مربع در غرب شهر تهران معاوضه کردیم. وقتی وسعت زمین را دیدم همانجا ایده ساخت شهرک اکباتان به ذهنم خطور کرد. اما برای اجرای کردن این ایده نیاز به 450,000 متر از زمین‌های مجاور داشتم. آن زمین‌ها متعلق به آقای نظام السلطنه مافی، یکی از رجال قاجار بود که اتفاقاً در پاریس زندگی می‌کرد. نظام السلطنه پیشکاری در ایران داشت که به کارهایش رسیدگی می‌کرد. قرار شد این پیشکار اجازه فروش زمین به ما را از نظام السلطنه بگیرد. اما او گفته بود من باید حضوری با ایشان در پاریس صحبت کنم. دوستی داشتم به نام عباس مسفروش که برایش ویلای قشنگی ساخته بودیم. خیلی مشتریهای بازاری را او برایم می آورد. همیشه من می گفت هر کاری می خواهی بکنی من برای سرمایه گذاری حاضرم. وقتی زمین را دیدم به او گفتم که می خواهم شهرک سازی کنم و به او پیشنهاد شراکت دادم. آقای مسفروش به من گفت بیا برویم منزل یکی از شیوخ و استخاره کنیم برای شراکت. استخاره کردیم و خوب آمد. از آنجا که آمدیم بیرون آقای مسفروش یک چک 5,000,000 تومانی به من داد و گفت من با تو شریکم. وقتی قرار شد پیش نظام السلطنه بروم فقط همین 5,000,000 تومان را نقدی داشتم و برای دیدن او به فرانسه رفتم. خانه‌اش در یکی از زیباترین خیابان‌های پاریس بود. طرح اولیه شهرک اکباتان با دیدن این خیابان در ذهنم نشست. در پروژه‌های اولیه شهرک هم این ایده کاملا منعکس است. وقتی به خانه او رفتم نظام السلطنه روی تخت دراز کشیده بود. گفتم من می‌خواهم این زمین‌ها را بخرم و شهرک بسازم و کمی هم در مورد ایده‌ام به او توضیح دادم. نظام السلطنه از جا بلند شد و من را بوسید و گفت این زمین برای تو. به پیشکارم میگویم که این کار را انجام دهد. چقدر می‌خواهی بابت آن پول بدهی؟ من به دلیل اینکه در مورد آن محل تحقیقات مفصلی انجام داده بودم ارزش واقعی زمین نظام السلطنه را می‌دانستم و قیمت واقعی را به او اعلام کردم. گفتم 5,000,000 تومان و او هم قبول کرد. آن زمین را هم خریدم. این شد که 100,000 متر زمین را که از قبل داشتم و 450,000 متر زمین دیگر را هم خریدم. بعد از آن افکار شهرک اکباتان شروع به رشد کرد. مهندس گلزار در خاطراتش ادامه می‌دهد شوربختانه بعضی‌ها شایعه کردند که من در اکباتان
الگو برداری کردم، اما به هیچ وجه چنین نبود. چیزی که در مورد اکباتان برای من باعث افتخار است و افتخار معماری مملکت ماست این است که اکباتان اولین شهرک و مجموعه ساختمانی در دنیاست که 50% ساختمان و 50% فضای سبز است. 2,400,000 متر مربع ساختمان و 2,400,000 متر مربع فضای سبز در اکباتان وجود دارد. این ایده کاملا خلاقانه بود. این چیزی است که در دنیا راجع به آن صحبت می‌کنند. یکی دیگر از شایعات بدی که در مورد اکباتان خیلی به گوشم رسید این بود که به دلیل اینکه آن موقع‌ها این شهرک در ورودی تهران بود و سمت غربی آن به سمت کرج و کارخانه‌های صنعتی بود، مردم گمان می‌کردند ممکن است دود و هوای آلوده شهرک‌های صنعتی وارد اکباتان شود و در همانجا محبوس شود. این در حالی بود که من اکباتان را طوری طراحی کردم که فضای خالی زیر برج‌ها این هوا را رد می‌کند و هوای آلوده در شهرک نمی‌ماند. شهرک اکباتان همانطور که می‌بینید روی ستون‌ها بنا شده است. شهرک اکباتان بعد از ساختمان‌هایی که مهندس گلزار ساختن هم تکمیل شد و مجتمع‌ها و ساختمان‌هایی بهش افزوده شد. با این همه همچنان تونسته اصالت خودش رو حفظ کنه. مقاومت در مقابل زلزله تا 9 ریشتر، فضای سبز بسیار وسیع، نورگیری کاملا کافی، شوتینگ زباله و پله‌های مخصوص فرار و ده‌ها استاندارد دیگر اکباتان را از بقیه ساختمان‌های تهران و حتی ایران متمایز کرده است. استانداردهایی در ساخت و ساز که باعث شده است کارشناسان شهرسازی عمر مفید شهرک را 300 سال تخمین بزنند. آپارتمان‌هایی که به گفته اهالی قدیمی وقتی وارد آنها شدند تنها با یک لامپ که به سقف آویزان می‌کردند و یک چمدان رخت و لباس که با خود می‌آوردند زندگی را شروع کردند، چون همه امکانات خانه کامل بود. خانه مبله که در بعضی از آپارتمان‌هایش یخچال و گاز و شیرالاتی که مارک اکباتان روی آن درج شده بود به چشم می‌خورد. مهندس رحمان گلزار شبستری در سن 92 سالگی در دی‌ماه سال 1400 در فلوریدای امریکا در حالی که سالها در خارج کشور زندگی می‌کرد چشم از جهان بست.